تکامل پیچیده ترین دستاورد خود را به انسان تقدیم کرد. انسان در هزار توی این پدیده پیچیده پیاپی سفر می کند. روان انسان همان افکار، اندیشه ها، باورها، برخوردها و کنش و واکنش های انسان است که ستونهایش بر مغز بنا گردیده است. اما آیا انسان بر روان خود آگاهی درستی دارد؟ هر دیدگاه روانشناسانه انسان را از چه دریچه هایی می نگرد؟ موجودی بی اختیار که رفتارش با شرایط محیط پیرامون تنظیم می گردد، یا تنها مغز و فکر است که بی اعتنا به شرایط محیط پیرامون پایه تمامی رفتارهای انسان است؟ کدام نردبان روانشناسی انسان را از دیوار شناخت به درستی بالا میبرد؟ تبیین جهان، قسمت 45. علم و فلسفه. اتکای علم به فلسفه. نمونه دوم، روانشناسی. اتکای علم به فلسفه. نمونه دوم، روانشناسی. نمونه بعد باز دنبال این هستیم که ببینیم در علوم اجتماعی به چه صورت نداشتن فلسفه درست اثر میگذاره و چطور پشت این قضایای علمی فلسفه خوابیده. مربوط به روانشناسیه. نظیر همین داستان ابژکتیویسم، عین‌گرایی محض، برون‌گرایی، فقط مشاهدات و ملموسات رو روش تکیه کردن، از تبیین و جمع‌بندی و امثال هم تفره رفتن، پشتش پراگماتیسم چون با منافع متضاده، میکشونه روانشناسی رو به مکتبی که بهش میگن رفتارگرایی. بذارید یک کمی از قبل‌تر بررسی بکنیم. روش برخورد ایدئالیستی قدیم پدیده ها و حالات روانی رو مبتنی بر درون نگری محض، یعنی هرچه این درون هست مستقل از بیرونه، بررسی میکرد. به قانونمندی های روان انسان، به عینیات روان انسان، به قول فیزیولوژیستا به مبانی فیزیولوژیکی کارکردهای روانی و ذهنی، یعنی به اندام ذهن، یعنی مغز و همون سیستم های انطباقی که صحبتشو کردیم توجهی نداشت. بنابراین مسائل رو بسیار اسرارگونه و مبهم میکرد. مثلا اگر از اینها میپرسیدیم که چطور میشه که بسته به نرمی یا زبری یا کیفیات مختلف هر شیئی که در داخل دهان ما قرار میگیره یک نوع بزاق ترشح میشه با فرمول متفاوت، بزاق ویژه همون چیزی که گذاشتیم، یک دونه ماسه همون بزاقی رو ترشح نمیکنه که مثلا فرض کنیم یک تیکه گوشت. حالا اگر از یکی از صاحبان این طرز تفکر ایدئالیستی میپرسیدیم که چه اینطوریه، ممکن بود بگه که خب خدا خواسته. خب البته خدا خواسته، قانونمندیش چیه؟ هر جوابی میداد جز این که بره سراغ پایگاه و مبنای عینی و مادی این قضیه.
رفتارگرایی. هنگامی که جهان گام بر سده 20 میلادی گذاشت، در دنیای روانشناسی واژه‌ای تازه شنیده شد: رفتارگرایی. در سالهای 1920 و 1930 دانشمندانی مانند چارلز مریام، استاد دانشگاه شیکاگو، توجه بیشتری به رفتارگرایی کرده آن را بیشتر مطرح ساختند. پس از جنگ جهانی دوم، رفتارگرایی در روانشناسی شتاب و نفوذ بیشتری پیدا کرد. فردریک اسکینر یکی از دانشمندان پیشرو در زمینه رفتارشناسی بود. اسکینر چند روش مهم برای مطالعه آزمایشی رفتار اختراع کرد. رفتارگرایی بر این باور است که تنها موضوع قابل شناخت برای انسان رفتار آشکار آن است. اسکینر بر این باور بود که به ذهن توجه زیادی شده است. کنش و واکنش های درونی ذهن را هم نمیتوان دید. بنابراین به جای تمرکز بر روی ذهن انسان، باید تمرکز را بر روی محیط و تغییر آن قرار داد. رفتارگرایی عقیده دارد که انسانها رفتارشان را از محیط فرا گرفتند. بنابراین انسان مسئولیتی در رفتار خود ندارد، بلکه محیط است که رفتار مشخصی برای انسان به وجود آورده است. همچنین این دیدگاه شخصیت انسان را تأثیرپذیر از رخدادهای پیشینی می‌داند که در زندگی یک انسان اتفاق افتاده است. انسان‌ها مانند صفحه سفیدی هستند که محیط پیرامون شخصیت آنها را شکل می‌دهد. بر پایه همین طرز تفکر، رفتارگرایی جایی برای اراده و اختیار آزادانه انسان باقی نمی‌گذارد. بنابراین از دید رفتارگرایی که جایی برای ذهن و درون انسان باقی نمی‌گذارد، شخصیت هر انسان با زنجیر جبر محیط و گذشته خود فرد به میله‌های زندان تغییر ناپذیری بسته شده است. کاربرد رفتارگرایی در علوم اجتماعی. رفتارگرایی با این دیدگاه با آغاز سده 20 در جهان گسترش یافت. علوم اجتماعی در غرب نیز به آرامی از دیدگاه رفتارگرایی تأثیر پذیرفت. پیامد گسترش رفتارگرایی رو آوردن هرچه بیشتر علوم اجتماعی به کمیت ها بود. بر پایه دیدگاه رفتارگرایی تنها با تغییر محیط میتوان واکنش های اجتماعی را کنترل نموده و تغییر داد. این گونه رفتارگرایی با حذف پایه مادی رفتار، یعنی ذهن و اراده خود انسان، تنها به تأثیر محیط پیرامون و کمیت‌های آن اصالت می‌دهد. بر همین اساس اگر می‌پرسیدیم کسی که بیماری روانی داره، مثلا دیوانه است، دلیلش چیه؟ گفت دلیلش معلوم نیست، خدا میدونه. خلاصه عللی رو میگفت که مبنای مادی و عینی در اینجا مشخص نبود براش. این کاری بود که ارباب کلیسا همونطور که میدونیم سالها میکردند. بعضی وقتا نزدیک شدن به این سوالات، جستجو درشون اصلا گناه نابخشودنی بود، تخطی به یک آستان ممنوعه بود. برای همین از خود کلمه دیوانه برمیاد دیگه. دیوانه یعنی دیو زده، جن زده. این خیلی اسرارآمیزه. به همین دلیل رأس بر این بود که حتی تا همین اواخر، حتی تا انقلاب امریکا، دیوانه ها رو به زنجیر میکردن، در جاهای خیلی ناجور، سلولهای خیلی ناجور میگذاشتن. در بحبوحه انقلاب امریکا همراه با اون تحولات اجتماعی دانشمندانی پیدا شدند، از جمله دانشمندی به نام راش، که توجه کردند به عوامل عینی و خلاصه تجربی این جریان ذهن.
نیومدن صرفا درونگرایانه مستقل از مثل اونهایی که قبلا دیدیم بودن توی ذهن من، واقعیت خارج از ذهن من وجود نداره، هرچی هست این تو هست. نیومدن این خط رو ادامه بدن، اومدن دنبال تجربه گری و اینکه ذهن رو یک هستی مستقل و اصلا بدون هیچ رابطه با عینیت و مادیت نبینند. همون قدمی که خیلی پیشتر در تاریخ اسلام ملا صدرا برداشته بود که مغز خودش عالی‌ترین مرحله تکامل ماده است. صدرالدین محمد ابن ابراهیم قوام شیرازی، دانشمند و حکیم ایرانی که با نام ملا صدرا معروف گشت، در سال 979 قمری سال 950 خورشیدی در شیراز به دنیا آمد. زندگی ملا صدرا با دنیای فلسفه و دانش گره خورده و او را تبدیل به دانشمند و فیلسوف بزرگی در تاریخ دنیای شرق کرد. ملا صدرا که خود مجتهد بود، دوره‌ای از زندگیش را به تدریس در مدرسه خواجه در اصفهان گذراند. اما دیدگاه پیشرو او با دیدگاه قشری فقهای اصفهان همخوان نبود. از این رو ملا صدرا به بدعتگذاری در دین متهم شد و از اصفهان تبعید گشت. او به روستایی نزدیک به قم رفت. چند سال بعد ملا صدرا به شیراز بازگشت. دوره‌ای پربار که طی آن به نگارش چندین جلد کتاب پرداخت. مهمترین اثر ملا صدرا حکمت متعالی است. این کتاب اصلی ترین دیدگاه‌های فلسفی ملا صدرا را بازتاب می‌دهد، به ویژه وجود و تمایز آن با ماهیت. بر پایه دیدگاه ملا صدرا بدیهی ترین مسئله جهان وجود یا هستی است که ما با علم حضوری و دریافت درونی خود آن را درک می‌کنیم. یکی دیگر از باورهای ملا صدرا حرکت در جوهر است. تا پیش از آن فلاسفه به حرکت در ذات و جوهر پدیده ها باور نداشتند، چرا که بیشتر منظور از حرکت را در چارچوب حرکتی مکانیکی و جابجایی فیزیکی می دانستند. اما ملا صدرا گفت پدیده ها در درون خود نیز حرکت دارند و جهان پیوسته در حال شدن است. این در حالی بود که در سده 20 میلادی دانشمندان روانشناسی آمریکایی دیگر بار با دیدی ابجکتیو برای بررسی مسائل روانشناسی تنها بر روی مغز تمرکز کردند. آنها بدون بررسی رفتار انسان تنها علت مسائل روانی انسان را آسیب‌ها یا اختلالات خود مغز دیده این گونه آن را بررسی کردند. آزمایشگری شروع شد، کما اینکه در علوم تجربی از همین تاریخ ها داره رشد میکنه. ولی همونطور که در پوزیتیویسم دیدیم، عکس العمل اون شکل برخوردهای اسکولاستیکی، این آزمایشگری مطلق شد. این ابژکتیویسم، عینیت ها، توجه به بیرون، توجه به همون مشاهدات در مورد مثل تیراندازی یا کسی که این پشت قدم میزنه و جمع نزدن، تبیین و تفسیر نکردن، اینها رو به رشته نکشیدن، ذهن رو دخالت ندادن، این برونگرایی این دفعه این مطلق شد، این بهش پربها داده شد، تا اینکه در همین اواخر قرن گذشته یک روانشناس امریکایی به نام سورندایک نوبتش رسید که ما حالا از اینجا، اینا مقدمات بود گفتم، بریم ببینیم با توی روانشناسی امریکایی اون فلسفه غلط و ناقص به چه نتایج و روابطی منتهی میشه. یک قطعه های انتخاب شده رو از این کتاب به سوی روانشناسی و روانپزشکی علمی
اول توضیح بدم. اون زمانی که اینجا ورود به حالات روانی و کارکردهای روانی ممنوع بود، خیلی وقتا تصور میشد که حیوانات هم مثل انسان تعقل و تفکر و هوش و خرد و اینطور چیزها دارند، که در اثر این آزمایشگری هایی که از حالا ما تعقیبش میکنیم معلوم شد که نه، اینطوری نیست. اگرچه گاه حیوانات کارهایی میکنند که به ظاهر کسی ممکن اینطور فکر کنه که پشتش هوش و خرد و تعقل خوابیده، اصلا همچین خبرایی نیست. دیدیم توی سیرک ها یا توی بعضی فیلم ها کارهای عجیبی میکنن که بیننده به این نتیجه میرسه که این مثل این که حالیشه داره چیکار میکنه، در حالی که اینطوری نیست. یک انعکاس مشروطی که درش تقویت شد. حالا از اینجا میخوام سورندایک روش تجربی جهت بررسی رفتار ابداع کرد. آزمایش های او که در کتاب هوش حیوانی نقل شده بر روی گربه و سگ و جوجه صورت گرفته است. او گربه، سگ یا یک جوجه نیمه گرسنه رو در وضعیت دشوار قرار میداد. این دشواری باز کردن چفت ساده در جعبه‌ای بود که حیوان پس از انجام آن میتوانست از جعبه بیرون آمده و به غذای بیرون جعبه دسترسی پیدا کند. خب حیوان در داخل جعبه و خوراکی در بیرون جعبه و در معرض دید او قرار داده میشد. پس این باید یه چفت رو باز کنه تا به غذا برسه. صدها بار، هزاران بار این تکرار میشد به انعکاسات مشروط که صحبتش رو کردیم، تا بالاخره یک بار این تصادفاً این کار رو میکرد. سر همین تصادف بهش پاداش داده میشد و بالاخره مشروط میشد. یعنی دیگه این کار رو میکرد، کاری که ما فکر میکنیم یاد گرفت. نه، فراگیری نداره. به هر حال طولانی نمی کنیم مطلب رو، چون همون انعکاسات مشروط رو قبلا صحبتش رو کردیم. تورندایک از این آزمایش‌ها برای اثبات بی‌اساس بودن تعبیر سنتی درونگرایانه رفتارهای حیوانی مانند تعقل، داشتن ایده‌ها، تداعی ایده‌ها، میل، خواست یا فرا گرفتن از راه تقلید نتیجه‌گیری‌هایی می‌کند. به نظر او صرف این واقعیت که حیوانات تنها از روی تلاش نامنظم و موفقیت تصادفی مشکلات را حل می‌کنند برای رد کامل شیوه برخورد ذهنی کافی است. تورندایک از آزمایش‌های خود نتیجه می‌گیرد که حیوان به معاینه وضعیت نمی‌پردازد، چه رسد به اینکه درباره آن فکر کند و تصمیم به انجام عمل بگیرد، بلکه بر اساس انعکاسات مشروط عمل می‌کند. یک تلاش از میان تلاش‌های بیشمار تصادفی که به ارضای حیوان منجر می‌شود. بدین وسیله رابطه حیوان با محیط تقویت و تحکیم می‌شود و با تأثیر حسی داخل جعبه ارتباط هرچه محکمتری پیدا می‌کند. از طرفی تلاش‌های بی‌نتیجه به تدریج از بین می‌روند و تنها تلاش‌هایی که به نتیجه می‌رسد در دستگاه انعکاسات مشروط حیوان باقی می‌ماند و حیوان از آن پس آن اعمال را انجام می‌دهد. و خلاصه به اینجا رسید، این رو اثبات کرد که در کار حیوان تعقل نیست، یک انعکاس مشروطه، عادتش دادن مثل حیوانات سیرک که این کار رو بکنه با جزا و پاداش و ما اینطور فکر میکنیم. بنابراین نتیجه گرفت که حیوان مثل انسان به معاینه وضعیت و به تفکر و به تصمیم گیری اینها این کارا رو نمیکنه، بر اساس یک انعکاس مشروط این کار رو میکنه. بنابراین نتیجه گیری اینه که یک تلاش راه‌های مختلف رو حیوان میره، یکیش مشروط. خب سورندایک تا اینجا رسید. اما اگر روانشناسی امریکایی همین راه رو تعقیب میکرد، تا اینجا واقع گرانه پیش اومد. میپرداخت به این که چطوری راههایی تحکیم میشند و راههایی برخوردهایی تضعیف به یک جاهای دیگه میرسید.
راه براش باز میشد که کل عملکردهای تدریجاً انسان رو بتونه با دید بازتری بهش نگاه کنه. ولی سورنداک در اینجا توقف کرد. به جای توجه به این جنبه از کار پیشگامانه سورنداک، توجه به رفتار خارجی حیوان به منظور رسیدن به هدف عملی کنترل آن معطوف شد. نگفتیم بیشتر جنبه های ذهنی و اینها رو ول میکنن، به فواید عملی میرسن. توی رشته های علمیشون هم مثلا چیزای تجربه گرانه خیلی بیشتر هست. پس به جای تعقیب نظری همین راه که قضیه چی هست، روی همینجا درجا زد که چطور حیوان رو مشروط کنه تا همون رفتاری رو که میخوایم برامون بکنه. زیرا که او اولا عقیده داشت برای بررسی طبیعت انسان هیچ روشی قابل اطمینان‌تر از بررسی که بتواند محقق را به کنترل اعمال او توانا سازد وجود ندارد. و ثانیاً به جای کشف علمی قوانین سیستم عصبی مرکزی همه توجه خود را معطوف به مشکل گشایی از راه پاداش و تنبیه، لذت و الم، موفقیت و شکست کرده بود. او میخواست بداند که چگونه حیوانات و انسان را برای نشان دادن واکنش مطلوب میتوان مشروط کرد. خب آغاز سقوط، آغاز انحراف. برای اینکه این راه رو ادامه‌ای بده که مقدمه‌ای باشه که تفاوت انسان رو از حیوان بشناسه، همینجا این دستاورد رو گرفت، چون پراگماتیست رفت دنبال این که چه کار بکنه که از انسان رفتارهایی رو که میخواد بیاره بیرون. انسان رو مثل حیوان مشروط کنه به پاداش و مجازات تا همون رفتارها رو بخواد، در حالی که ما قبلا دیدیم که انسان سیستم دیگری هم داره که مرزهای شکنجه هم میشکنه یا جلو میره. میشه بچه ها رو با شکلات یا کتک زدن به چیزی مشروط کرد، ولی آگاهانه نیست، باید بعداً آگاهانش کرد. و از همینجاست که به جای تأکید روی آگاهی و تربیت جلو بچه رو ول میکنن، هر کار دلش میخواد بکنه. به اصطلاح لیبرال باش برخورد میکنن، لیبرال رشدش میدن. روانشناسان آمریکایی با تأکید بر نظارت عملی بر رفتار، نه روندهای عصبی زیربنایی فعالیت روانی و بسط آن، مکتب روانشناسی معروف به رفتارگرایی را ایجاد کردند. رفتارگرایی در دهه 20 سده حاضر، سده 20 به اوج خود رسید. نماینده عمده این مکتب جان بی واتسون بود که اثر مهم او به نام رفتارگرایی در سال 1924 منتشر شد. در آن زمان انعکاس مشروط را از پاولوف اخذ کرده بودند و آن را برای برآوردن نیازهای رفتارگرایی جرح و تعدیل و سازگار کرده بودند. از انعکاسات مشروط به جای آنکه به عنوان مکانیسم روندهای عالی عصبی استفاده بکند، به عنوان مکانیسم صرفاً رفتار در یک دایره تنگ و نظارت بر آن استفاده شد. انعکاس مشروط به صورت وسیله‌ای صرفاً مکانیکی برای رسیدن به واکنش مطلوب در قبال انگیزه معین درآمد. این کار تا بدانجا ادامه یافت که بسیاری از مفاهیم روانشناسی از قبیل شعور، ادراک و اراده غیر ضروری شناخته شد. وقتی انسان را مثل حیوان تلقی بکنیم و از پیشرفت‌های علمی استفاده نکنیم به عنوان پله‌ای برای اینکه به پله‌های بالاتر در شناخت انسان بریم و انسان را مثل حیوان بخوایم با جزا و پاداش رفتارش رو کنترل بکنیم، بنابراین دیگه نیازی به شعور نیست، نیازی به آگاهی و فهم و اراده و امثال هم نیست. کما اینکه دیدیم که در تربیتشون با بچه چطور رفتار میکنن. در نهایت چنین ادعا شد که از راه چند ماه مشروط کردن انسان رو تو قفسی انداختن و باهاش این آزمایشات روانی رو کردن، تمامی شخصیت یک فرد را میتوان بازسازی کرد عین حیوان. انسان هم دقیقاً پس میشه اینطوری کنترل کرد. پس چیزی نیست، یه موجود جدیدی نیست.
رفتارگرایی آنچنان جنبه علمی به اصطلاح علمی پیدا کرد که به عنوان یک مکتب روانشناسی از هم متلاشی شد و در اموری چون تبلیغات، اعلان آگهی دادن و آزمون‌های هوش و حرفه‌ای و انواع تلقینات تحلیل رفت. بعدم که رفتارگرایی رفت توی تجارت. نمونه بارز این امر کارهایی است که خود سورندایک و واستون کردند. اندکی پس از انتشار هوش حیوانی، سورندایک برای تدریس به دانشکده تربیت معلم دانشگاه کلمبیا رفت و هم خود را صرف کاربرد و تکامل آزمون‌های هوش کرد. می‌بینید سیستم تستی، سیستمی که تأکید رو هوش داره، نه فهم. این معلول اون فلسفه نظام امریکایی است. او در جنگ جهانی اول با همه عواقب طبقاتی و نژادی آن تصدی بخش آزمونی کارمندان ارتش را داشت. نم آخر ایشون واستون نیز روانشناسی آزمایشی را رها کرد و مدیر تبلیغات شد. قبلا صحبت کردیم همین چراغ‌هایی که چشمک میزنن، یه چیزی رو تکرار میکنن، یه جمله‌ای رو هی دائما تکرار میکنن که تو ذهن آدم بشینه تا بدون اراده و شعور آدم بره اون کالا رو بخره و نه با فهم مرغوبیت یا عدم مرغوبیتش. او در این سمت تئوری ها و روش های خود را به طور سودآورتری به کار است. روی هم رفته روانشناسی آزمایشی در ایالات متحده امروز به روش های تکنیکی آزمایشگاهی بیش از تئوری اساسی آن توجه دارد. اون اینگرایی که گفتیم. در بسیاری از موارد آمارها جای تعبیر و تفسیر تئوریک را گرفتند، پس بنابراین در جا میزنند. دکتر روباک در مورد این نکته مهم میگوید در حال حاضر و در مقایسه با گذشته تئوری جای کوچکی را در روانشناسی اشغال میکند و آنجا هم که صحبتی از تئوری دیده میشود که معمولا آن را با یک رشته نمودارها و شیوه رفتارها به زنجیر کشیدند. اکنون در تعبیر و تفسیر نتایج آزمایشی آمار جای ملاحظات تئوریک را تا آنجا گرفته که میتوان گفت بر تمام کارهای آزمایشی دارد حاکم میشود. خب این روش ها البته عکس العمل خودش رو هم داره. اینطور عین‌گرایی واکنشش باز درون‌گرایی است، باز مکتبی است به نام فرویدیسم. یعنی دو مرتبه قطع کردن رابطه ذهن با عینیات خارجی و توی خودش فرو رفتن. چطوری؟ اون زمان سابق که دیوانگی یا بیماری‌های روانی قابل شناخت نبود، فکر می‌شد که دیوانگی علتش مشخص نیست. بعداً وقتی این عین‌گرایی شروع شد فقط میگفتن کسی مجنونه و دیوونه است که بین مغزش ضربه خورده باشه. بنابراین کسانی رو که ضربه نخورده بودند فکر میکردن تظاهر میکنه، دیوونه نیست و خیلی اذیت میکردن، کتک میزدن. معکوس این که فکر میکردن تا کسی ضربه نخورده باشه این عینیت مغزش خلاصه داغون نشده باشه دیوانه نیست، معکوسش چی بود؟ فرویدیسم فکر میکنه که همه دیوانند چون رابطه آثار بیماری روانی رو با زمینه عینیش توی مغز بریده. معکوس اون یکی همه دیوانند الا عکسش ثابت بشه، در حالی که واقعیت این نیست. ما بیماری روانی ارگانیک داریم، یعنی ضربه خورده. غیر از این بیماری روانی کار کردی هم داریم، ضربه نخورده ولی در حال کارکردها مختل شدن. یکی از این مکاتب کما این که دیدیم، مثل اونجا که حسیون و عینیون رو دیدیم در مقابلش عقلیون رو، اون جنبه رو نمی‌بینه و یکی این جنبه رو. بر این اساس روانشناسی قرن 19 که پشتش فلسفه ماتریالیسم مکانیکی بود در اونجا ایستاده بود. یعنی بیماری های کار کردی رو دیگه نمیدید. ببینید تأثیر فلسفه روی علم.
به عکس وقتی به فرویدیسم رسیدیم، اون دیگه همه رو دیوانه تلقی میکنه و بیمار روانی، چون پایه مادی و عینیش رو میگید. و از اینجا میخوایم نتیجه بگیریم که اینطور که نوشته مشکل عمده یا تناقض اصلی که در این روانشناسی امریکایی هست همینه. فلسفه‌ای که پشتش هست، اون فلسفه دیگه کشش نداره که پای این رو باز بکنه. فرصتی برای توضیح و تشریح بیشتر مطلب نیست. به همین حد میخوایم قناعت بکنیم که یکی از راه‌هایی که روانپزشکی متوجه به مغز در ایالات متحده برای خروج از بنبست خود دارد این است که به طور جدی به بررسی علم فعالیت آلی عصبی که توسط پاولوف پیریزی شده است دست بزند. این علم اساس کشف علت بیماری روانی کارکردی، اونایی که ناشی از ضربه نیست، یعنی مکانیزم های عصبی زیربنایی علائم رفتاری و روانی ذهنی نوروزها را تشکیل می‌دهد. یعنی اگر بخواد راهش باز بشه و به جلو حرکت بکنه، مثل جامعه شناسیش که قبلا دیدیم، میبایستی از این تکیه و تأکید مداوم روی این عینیات محض دست برداره. همین عینیاتی که در داخل خودش به عکسش هم رسیده به فرویدیسمی که از اون ور افتاده، دست برداره و نظرش رو بیاره بالاتر تا راه این باز بشه. خب این بنبست از کجاست؟ این بنبست از اونجاست که در اواخر سده 19 ما میبینیم جزء تحولات مهمی که در جهان هست که یکیش پیدایش سومین مرحله رشد سرمایه‌داری انحصاری، پا به پاش روانشناسی امریکایی تحت فلسفه پراگماتیستی، تحت شعاع ویلیام جیمز پا میگیره. پراگماتیسم دیدگاهی فلسفی است که اصالت را به عمل می‌دهد. واژه پراگماتیسم ریشه در لغت یونانی پراگما به معنی رفتار دارد. در این دیدگاه تمامی تصورات، مفاهیم، قضاوت‌ها و نظرات پایه‌هایی برای رفتار یا پراگمای انسان هستند. اما شاخص حقیقت آنها تنها سودمندی و داشتن فایده است. بنابراین برای پیدا کردن حقیقت، شاهین ترازوی پراگماتیسم عملی را به عنوان حقیقت نشان می‌دهد که نتیجه آن سود و فایده‌ای داشته باشد. در نگاه پراگماتیسم حقیقت را تنها باید در نتیجه نهایی هر رفتاری جستجو کرد. تاریخچه پراگماتیسم. در سال 1872 میلادی 1251 خورشیدی در آمریکا نهادی به نام باشگاه متافیزیک تأسیس شد. این باشگاه توسط ویلیام جیمز، چارلز سندرز پیرس و برخی دیگر از اندیشمندان برپا گشته مکانی برای بحث و گفتگو پیرامون مسائل فلسفی گشت. در این باشگاه بود که نخستین بار چارلز سندرز پیرس در میانه بحث‌هایش واژه پراگماتیسم را به کار برد. پس از آن همکار او ویلیام جیمز این واژه را وارد دنیای فلسفه و نوشته‌های فلسفی کرد. ویلیام جیمز میگوید اصطلاح پراگماتیسم از واژه یونانی پراگما آمده و نخستین بار جناب چارلز سندرز پیرس این واژه را به کار برد. آقای پیرس در مقاله‌ای تحت عنوان چگونه ایده‌های خود را روشن سازیم در ماهنامه دانش عام، بعد از اشاره به این امر که باورهای ما در واقع قواعدی برای کنش هستند گفت: برای گسترش معنای یک اندیشه ما تنها باید تعیین کنیم
آن اندیشه چه رفتاری را موجب می شود. در نظر ما آن رفتار تنها معنای آن اندیشه است. حقیقت آشکار در پس تمایزات فکری ما هر چقدر هم باریک و ظریف این است که رفتارها چه تأثیرات قابل تصوری بر عمل دارد. این اصل پیرس است، اصل پراگماتیسم. این اصل 20 سال از سوی همه نادیده گرفته شد تا اینکه من در یک سخنرانی در انجمن فلسفی پروفسور هاویسون در دانشگاه کالیفرنیا آن را دوباره بازگو کردم. بدین ترتیب واژه پراگماتیسم بر تابلوی تاریخ فلسفه نگاشته شد. دیدگاه پراگماتیسم چه میگوید؟ متفکران پراگماتیسم این دیدگاه را انقلابی در برابر ایدئالیسم و عقلگرایی محض می‌دانند. بر پایه دیدگاه پراگماتیسم سود و مصلحت روز نسبت به هر چیز دیگر در اولویت قرار دارد. از نظر پراگماتیسم باید همه چیز را به نفع سود و مصلحت لحظه‌ای قربانی نمود. حتی عمیق‌ترین باورهای انسان شاخص سود و منفعت است. پراگماتیسم بر این باور است که اگر اندیشه‌ای به نتیجه برسد که در آن سود و منفعت نهفته باشد، آن اندیشه و باور حقیقت دارد. اگر سودی نداشته باشد، دیگر حقیقت ندارد. بدین ترتیب پراگماتیسم میگوید درستی هر باور یا پدیده تنها توسط نتایج عملی آن سنجیده می شود، نه با میزان همخوانی آن با واقعیت جهان خارجی. این باور پراگماتیسم ساختمان اندیشه را در رابطه با حقیقت بر پایه‌ای لرزان استوار می کند، چرا که دیگر در این دیدگاه هیچ حقیقت ثابت و پایداری وجود نخواهد داشت، چرا که حقیقت مانند زورقی در دریای مواج پیاپی بالا و پایین می رود. علت این است که وقتی پراگماتیسم باور دارد که حقیقت یعنی آن چیزی که در لحظه سود و منفعت داشته باشد، چه بسا موضوعی در حال حاضر مفید و سودآور باشد، پس از دیدگاه پراگماتیسم حقیقت است، اما چندی بعد به خاطر تغییر شرایط دارای سود نباشد، پس از دیدگاه پراگماتیسم از گردونه حقیقت خارج می گردد. یک نمونه تاریخی از عملکرد دیدگاه پراگماتیسم سیاست آمریکا در برابر دولت دکتر مصدق. پس از جنگ جهانی دوم، انگلستان بزرگ استعمار جهان بر اثر جنگ با آلمان بسیار ضعیف شد. از طرفی آمریکا که از نظر جغرافیایی با صحنه‌های اصلی جنگ فاصله زیاد داشت، قدرت فزاینده‌ای پیدا کرد. از این رو در تعادل قوای جدید دیگر قدرت برتر جهان انگلیس نبود، بلکه ایالات متحده آمریکا این جایگاه را اشغال کرد. حال آمریکا در پی به دست آوردن منافع و مناطق تحت نفوذ استعمار پیر انگلیس بود. هرچند انگلستان با تمام قوا تلاش می‌کرد این منافع و سفره‌های یغما را از دست ندهد، اما در دنیای کنونی حرف آخر را تعادل قوا می‌زند. یکی از صحنه‌های رقابت آمریکا و انگلیس ایران بود. از این رو منافع روز آمریکا ایجاب می‌کرد که رو در روی دشمنی انگلیس با دکتر مصدق به پشتیبانی از دولت دکتر مصدق بپردازد. برای نمونه دکتر مصدق در سال 1951 میلادی 1330 خورشیدی در سفر به آمریکا مورد استقبال بی‌نظیر دولت و مقامات آمریکایی قرار گرفت. علاوه بر دین آچسون وزیر خارجه آمریکا، هری ترومن رئیس جمهور ایالات متحده نیز دکتر مصدق را به گرمی در کاخ سفید پذیرفت. تنها 2 سال بعد از آنجا که دولت وقت آمریکا
با مواضع قاطع و سازش‌ناپذیر ملی و استقلال طلبانه مصدق روبرو می‌شود، با همدستی انگلیس کودتای 28 مرداد را بر ضد مصدق ترتیب می‌دهد. در واقع منفعت روز آمریکا جایگزینی دکتر مصدق با فردی بود که حاضر باشد به نفع آنها به سرمایه‌های مردم ایران چوب حراج بزند. به این ترتیب با کودتای 28 مرداد 1332 دولت ملی دکتر مصدق سرنگون شد. و در حقیقت اجتماعاً که ببینیم این فلسفه پراگماتیستی مفید اون چیزیست که به نفع من باشه، از اونجا ناشی شده که در خدمت توجیه خود این نظامه. بذاریم فقط چند سطر بخونم. یکی از ویژگی های این تئوری های ویلیام جیمز این است که از سوی شدیداً به مفهوم قدیمی مذهبی روح تغییرناپذیر و جاودان خداداد اون مفاهیم مذهبی میتازه و مغز را اندام ذهن مینامد، از سوی دیگر مغز را از صفات روانی فطری انسان بورژوای تغییرناپذیر آکنده می کند و از این قرار با حفظ مضمون شیوه برخورد قدیمی مذهبی با طبیعت انسان، مذهبی به قول ایشون البته همون چیزی که در زمان اسکولاسیکا می‌دیدیم، تنها شکل ظاهری آن را تغییر می‌دهد. نمونه بارز این تئوری ها سیستم روانشناختی است که توسط ویلیام جیمز معروف به پدر روانشناسی امریکایی ابداع شد. او میگوید مغز اندام ذهن است. سپس تئوری در جلوی و در عقبی مغز رو وضع میکنه. در جلوی جریان بی تفاوت آگاهی هاست که از راه حواس وارد میشن. در عقبی غرایز مادرزادیه. غرایز مادرزادی چیه؟ اون عواطف و حواس و عادات یک انسان سرمایه‌دار، طبیعت تغییر ناپذیرش، موروثی بودنش، غریزه تملک خصوصیش، غرایز تهاجمیش، ستیزه جوییش و همه اون چیزها و خصلت‌های روانشناسانی که در خدمت توجیه این نظام هست. به هر تقدیر روانشناسی غریزه‌ای در خدمت انحراف توجه مردم از جستجوی علل واقعی شرایط اقتصادی، سیاسی و اجتماعی و معطوف کردن توجه آنان به دنیای درون یعنی مغز و استعدادهای مادرزادی و صفات و تعارضهای فرضی است. روانشناسی هایی که بر پایه غرایز بنا شده‌اند، این چیزای موروثی پایدار، قسمت اعظم ماده خام لازم جهت پرداختن شکل‌های گوناگون اندیشگی جهانخواره را فراهم می‌آورند. ملاحظه کنید. میخوایم نتیجه بگیریم با این چیزهایی که گفتیم که البته به اختصار. از یک طرف شناخت‌های علمی لزوماً بر یک دیدگاه فلسفی استوارند، از طرف دیگه این دیدگاه خودش ولو به طور ناخودآگاه روی قلمرو شناخت‌های علمی ما اثر میگذاره، یا اون رو محدود میکنه یا گسترده، یا دست و پاش رو باز میکنه اگر درست باشه که پرواز کنه، و یا اینکه دست و پاش رو میبنده. پس بایستی آرزو بکنیم که دیدگاه فلسفی هرچه واقع بینانه تری داشته باشیم تا هیچ واقعیتی از نظرمون پنهان نماند. متشکرم.